دو مواد اولیه رو خدمتون عرض میکنم. ما احتیاج داریم به گوشت 1 کیلو که 400 گرم از این گوشت فیله یا راسته گوساله یا گوسفند باشه، 400 گرمش از سردست باشه، سردست گوسفند، و 200 گرمش گلوگاه گوسفند باشه. احتیاج داریم به پیاز آب گرفته و رنده شده حدود 250 گرم و نمک 1 قاشق چایخوری، فلفل سیاه 1/2 قاشق چایخوری و زعفران دم کرده غلیظ 1 قاشق سوپخوری. طریقه درست کردنش اینه که من گوشتمو بدون اینکه هیچ چیزی بهش اضافه کنم، نه پیازی نه نمکی، هیچ چیزی اضافه کنم، داخل یه تابه بریزم. این گوشت رو که داخل تابه ریختم، ببینید من این گوشت رو شب قبل، اینو میخوام نشون بدم، توی ظرف ریختم، در پوش گذاشتم روش و این باعث شده که گوشت من خونابه را بندازه. این خونابه باعث شده که گوشت من بیات بشه و آماده کباب زدن بشه. چه نکته؟ بله. وقتی که این خونابه رو افتاد، نه اینکه این خونابه رو بریزم بیرون، باید همین الان اینو ورز بدم. دستمون رو تمیز میشونیم، از دستکش استفاده نمی‌کنیم، چون گرمای دستمون لازمه برای کباب زدن. خب من این گوشت رو وقتی که توی تابه گذاشتم، حرارت ملایم میذارم روی حرارت ملایم در حد اینکه تا 10 شماره بشمارم، 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5 ثانیه شد، قبول نیست. به این شکل فقط کف تابه من یه گرمای کوچیک داشته درسته؟ باشه و ورز دادن، نه چنگ زدن، نه پرتاب کردن. بهترین روش اینه که شما این کبابی که به این شکل گرم شده تابه، به این شکل از بالا به پایین، یعنی تابتون اینجوری نگه دارید و اینو به این شکل ماساژش بدید. وقتی که گرمای تابه از بین رفت، دوباره این کارو تکرار میکنید. یعنی اصلا گوشت هم میبینید تغییر حالت پیدا نمیکنه. باز دوباره تا 10 شماره میشماریم، یا اینکه تست میکنیم کف تابتون رو، یه دستتون رو میذارید. بله. دستتون رو میذارید بعد کاملا گرم نمیشه که زرد. خیلی کم. اصلا آخه. نباید گرم بشه. اگه درسته. گرم بشه تغییر رنگ میده و گوشتمون حالت پختگی به خودش میگیره. من این حالت رو نمیخوام اصلا ایجاد بشه. پس ببین چند تا نکته شد. بله. ما این مخلوط گوشت رو آماده کردیم از شب قبل. بله. گذاشتیم توی یخچال. البته بهتره که 3 بارم چرخش بکنیم. حتماً 3 بار چرخش بکنیم. خب. این کارو حدود 7 تا 8 بار تکرار میکنیم تا زمانی که کف ظرف ما شروع کنه به چرب شدن و چربی ازش جدا بشه. وقتی که چربی ازش جدا شد، چون من میخوام اینجا درستش بکنم، مجبورم که این تموم چسبندگی رو اینجا جلوی چشمتون درست بکنم. یه خود ورز دادن طولانی هستش. البته نسبت به ورز دادن اگه گرم نکنید، خیلی سرعت عمل تو این مدل درست کردن کباب خیلی سریع‌تره. این گرم باعث میشه که یه خود این چربی سریع‌تر باعث بشه گوشت ما خیلی سریع تر چسبنده بشه. درست. یعنی دیگه احتیاج به تو زرده تخم مرغ زدن، جوش شیرین زدن، خیلی چیزا میزن، آرد لپه، آرد سوخاری، 1000 تا چیز زدن نداره. یعنی یه کبابی که واقعا طعم خود کبابو بده. کباب کجا میشه؟ بنابه؟ نه کباب بنابه فرقش اینه که اونا بزرگتر سایز است. همینه دیگه. بله همینه. بله. هیچ فرق نمیکنه. خب ببینید به این شکل این گوشت رو وقتی که کاملا این کار رو تکرار کردیم و ببینید این گوشت رو از این بالا برداشتیم و به این شکل اینو ورزش دادیم تا کاملا گوشت من چسبندگی پیدا میکنه و گرم میشه به اصطلاح. وقتی که گرم شد من پیاز رو رنده میکنم و آبش رو میگیرم. به چه شکلی آبش رو بگیریم؟ وقتی که رنده میکنید یه 5 دقیقه همینجوری توی ظرفی که رنده کردید نگهش میدارید. وقتی که نگه داشتید آبی ازش جدا میشه، آب پیاز از خودش جدا میشه. اونو آهسته دستتون رو روش میذارید و فشار میدید، میریزید بیرون. همین دیگه احتیاج به صافی گذاشتن. فشار واقعا دادن. آره قشنگ تو مشتشون لیل میکنن تمام. به خاطر اینکه ببینید رنده ای که من استفاده کردم، این رنده رو آوردم که از همه سایز رندهش نشون بدم، این خیلی درشت مناسب نیست. یا خیلی پیاز رو با این رنده رنده میکنن که همش آب میشه، اینم مناسب نیست. بهترین رنده برای متوسط. کباب این اینو اگه رعایت بکنن که با این سایز رنده بکنن دیگه، یعنی خانم گلاور یعنی یه دونه باشه همه چیزو کرده، حتی این اسباب و اساسی و وسایل آشپزخونه، نوع ورز دادن گوشت، یعنی دیگه تمام تکنیکا رو دارن آموزش میدن. تمام خواهش میکنم شما خود حاضری هستین. بله. بله. وقتی که به این شکل کاملا، البته این ورز دادن کافی نیست، چون وقتی که من پیاز رو بهش اضافه میکنم و فلفل و نمک رو اضافه میکنم دیگه اصلا ورزش نمیدم. خب ما تو این مرحله فقط آنچه که پرداختیم ورز دادن گوشت بوده، هیچ کاری هم نکردیم. نه خواهش. اینو پیاز رو بهش اضافه میکنم. خب
پیازی که پیازو رنده کنید، آبشو بگیرید، بعد وزنش کنید. نمک بیشتر از یک قاشق چایخوری بهش اضافه نمی‌کنید، فلفل سیاه هم اضافه می‌کنم و همراه با زعفران دم کرده غلیظ. اینم اضافه می‌کنم. این آبو می‌ذاریم روی حرارت توی ظرف. حالا دوباره وقتی که اینا رو اضافه کردم دیگه ورز زیاد لازم نداره. خیلی مختصر که فقط بله، خورده هم میرم. بله، چون اگه این مرحله من اینو خیلی ورز بدم آب بله آب میندازه و زیاد جالب از آب در نمیاد بیرون. فقط یه ورزه کوچیک اینجا لازم داره و الان چون گوشت من گرم شده مناسب برای سیخ زدن نیستش. بهتر که اینو نیم ساعت تا سه ربع داخل یخچال با یه درپوش قرارش بدم. یکم دمای گوشت من بیاد پایین و بتونم راحت اینو سیخ بزنم. برای سیخ زدنش هم کاری که ما میتونیم بکنیم اینه که توی ظرفی که بتونیم مرتب روی حرارت قرارش بدیم. اینو میذاریم مثلا یه تابه که دستمونم راحت داخلش فرو بره، یه کاسه یه تابه که بزرگ باشه، خیلی اینجوری دستمونو نزنیم به یه لمس بکنه آبو و دستمون چربیش کاملا تمیز بشه که بتونیم راحت سیخ اینو سیخ بزنیم. توی این آب من یکم نمک، یه قاشق چایخوری اضافه میکنم و یه قاشق چایخوری هم زردچوبه اضافه میکنم. این صرفا به خاطر اینکه فقط دستمون رو می‌خوایم بزنیم. بله، فقط صرفا به خاطر اینکه باید نمک داشته باشم، بله، برای اینکه بی‌مزه نباشه این کارو میکنیم که خیلی و باعث میشه که از سیخ نریزه و خیلی مقاومتش رو بالا میبره و اینکه طعم خیلی خوبی میگیره. تو من ورزش میدم، من یه سوسی هم برای کباب درست میکنم که این سس رو تو مواد لازم نگفتم، چون این برای همه کباب ها هستش، فقط صرفا برای کباب کوبیده نیست. این کره هستش که حدود 50 گرم کره هست که وقتی که کبابمون رو درست کردیم تمام شد، این سس رو گرم می‌کنیم و روی کباب ها میدیم. یه قاشق سوپخوری لیمو تازه هستش. این شکل لیمو اصلا عادی نیست، چیکارش کردیم؟ اینا رو با چاقوی طراحی تزئینش کردیم. خیلی ببین همه سلیقه. پس این کره است و زعفران. کره، زعفران، یه مقدارم آب لیمو. آب لیمو تازه. آب لیمو، بله. خب وقتی که به این شکل شد، نمیدونم وقت دارم من یه دونش رو سیخ بزنم. سرکار خواهیم، وقتمون تقریبا تموم شده، یعنی یک دقیقه زمان داریم. بله، خب تو یک دقیقه سعی میکنم که حالا این گوشت گرم هم هست ولی بزنم. وقتی که آب گرم شد دستمو فقط یک لحظه داخل این آب میزنم. چرا این کارو میکنم؟ به خاطر اینکه این سری این چربی دست من شسته بشه و راحت تر بتونم سیخ بزنم. بله. حالا امیدوارم گرم هستش بشه سیخ زد، ولی حالا طریقه سیخ زدنش هم که این گوشت رو اینجا آنلاین داره همه چی اتفاق میفته. بله. در لحظه چون گرم هستش به سیخ معمولا نباید بچسبه، حرارت خیلی زیاد باشه. بعد از اینکه حرارت زیاد شد سری سیخا رو پشت و رو باز بکنید. سیخا رو که پشت و رو کردیم خودش رو گرفت، حرارت رو دیگه کم می‌کنیم. اگه روی منقل هستش اول باد می‌زنیم که این حسابی خودش رو شعله ور بشه، این گوشت خودش رو که گرفت، بعد دیگه باد نمی‌زنیم روی منقل یا روی گاز، حرارت رو کم می‌کنیم تا آروم مغز پخت بشه. بله، من البته تو این فاصله دو تاش رو سرخ کردم، دو تاش هم حالا زدم که جلوی بینندگان، حالا بله. دو سه تا هم نگه داشتم که اینجا اگه به سیخ کشیدنش هم اگه وقت داریم که درست کنم. گوش میکنیم حتما. برای سیخ زدنش گفتم باز دوباره این ظرفی که داخلش آب و نمک و زردچوبه هستش روی حرارت میزنیم که گرم بشه. دستمون داخلش میزنیم و اندازه که من اینجا سیخایی که درست میکنم، چون محیطی که میخوام درست بکنم کوچیک هستش، تیکه‌های گوشتمو کوچیک برمیدارم، ولی حالا اگه خونه روی منقل میخوان درست بکنم میتونن از یعنی گوشتاشونو بلندتر بگیرن برای درست کردن. به این شکل گوشتو روی سیخ اول سعی میکنیم که نگهش داریم، حالا زیاد به نازک بودنش اینا کار نداریم. وقتی که نگه داشتیم اگه چربی دستمون اذیت میکرد به آب میزنیم و شروع میکنیم اینو در امتداد سیخ اینو به این شکل درست کردن. گاه گداری به طرف پشت برمیگردونیم و جمع میکنیم. وقتی پهنش میکنیم سعی میکنیم به این شکل اینو به سیخ بکشیم. برای اینکه خوب مغز پخت بشه، بله. بالاخره حجم گوشت هم مشخصه دیگه. بله، دیگه نباید خیلی ضخیم بزنیم، چون بالاخره مثل بیشتر این گوشت گوسفندیه. گوشت گوسفندم چون حتی اگه از قسمت چربم استفاده نکنید جمع میشه، یعنی که انقدر که چربی داره کوچیک میشه. پس اون اندازه‌ای که میخوان خیلی ضخیم بر ندارن که وقتی هم که این جمع میشه دیگه حساب مثل کتلت بشه، دیگه ضخیم بشه و نشه پخت بشه. مغز پخت میشه. بله. برای درست کردن به این شکل الان این کباب آماده هستش. دو سه بار به این شکل جمع می‌کنیم، پهن می‌کنیم،
پشت و رو میکنیم کباب و البته الان وسیله هایی هم هستش که کباب زن هستش، راحت میتونم با اون وسیله ها درست بکنم. دو سه بار اگه دیده باشید من این سر و ته کباب رو به این شکل جمع میکنم که کباب رو نگه دارم. کباب اگه گوش کبابی یا اگه این نکته مهم هم اینجا هستش که بعضی از کباب رو موقع درست کردن میبینی ترک ترک میخوره. اگه گوشتتون رو شستید بعد چرخش کردید، میخوای چرخش کنی، حتما باید بذارید آبش توی آبکش کاملا کشیده بشه. گوشتی که آب داشته باشه موقع پخت، موقع درست کردن کاملا ترک ترک ایجاد میشه روی سطحش. پس حتما اگه گوشت رو شستید بعد چرخش کردید حتما باید بذارید آبش کاملا کشیده بشه بعد چرخش بکنید. بسیار عالی. خیلی حالا برای درست کردن و اگه این حالا زغالی اینجا بودش که حالا درست کرده باشیم، باید حتما اول کار وقتی که ما سیخایی که درست کردیم و روی حرارت گذاشتیم، حالا من دوتاشو درست میکنم که راحت تر باشه، اینو روی حرارت زیاد میذاریم. حالا زیاد روی زغال یعنی که با یه باد بزن مرتب، یکی اینو باد میزنه و شما سریع این سیخها رو مرتب پشت و رو میکنیم. آه یعنی نمیذاریم کاملا سرخ بشه بعد برگردونیم؟ بله. مرتب باید؟ بله اگه این کار میکنیم تا گوشت ما به این شکل خودش رو بگیره جمع بکنه، چون اگه سب بکنیم یک سمتش خود برشته بشه از اون یکی طرف، هر چقدر هم که خوب ورز داده باشیم این گوشت ریخته میشه. باید اول از همه این گوشت ما رو کاملا با حرارت تند اینو باد بزنید، گوشت رو مرتب زیر و رو بکنید. گوشت که خودش رو گرفت دیگه باد زدن نداره، یا این حرارت رو اگه روی گاز بود حرارت رو کم میکنید، گاه گداری دیگه اینجا زیاد اذیت نمیکنیم خودمون، گاه گداری اینو پشت رو میکنید. با این حال که زمان ورز دادن من دیدید که خیلی کوتاه بود ولی از سیخ نمیریزه. هیچ نگران این، اگه این روش رو انجام بدم به راحتی میتونن کبابای خیلی عالی و ترد و خیلی خوشمزه و لذیذ درست بکنن برای خودشون. گوجه ها هم که میتونن باز دوباره از وسط نصف کنن یا درسته دیگه گوجه تکنیکی به خصوصی نداره، راحته. ببینید به راحتی بدون اینکه هیچ نگرانی داشته باشن دیگه وقتی که گوشتمون مطمئن شدیم گرفته خوش، حرارت رو کم میکنیم. حالا دیگه هر چند مدتی یک بار اینو زیر و رو میکنیم، پشت رو میکنیم تا کاملا کبابای ما پخته بشه. وقتی کبابمون پخته شد، همه کبابا رو درست کردیم و توی ظرفمون از سیخ جدا کردیم، این سس رو حتما باید داغ داغ بکنیم. آها. و روی کباب هامون حالا با یا برس یا با قاشق روی کباب هامون بریزیم تا کاملا کبابمون، چون که هیستری به سر کباب درست میشه هم سرد میشه، این باعث میشه هم اون کباب داغ بشه و همین که اون آبداری و تردی خودش رو حفظ کنه. دستتون هم درد نکنه.